درود دوستان گلم، یاشار هستم. به چنل آرتیم یاش تریدر دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر من می‌بینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت سلامتی برخوردار باشید. و اگر احیانا دل مشغولی، نگرانی تو دلتون هست، از خدای مهربون میخوام که در کوتاه‌ترین زمان ممکن این دل مشغولی‌ها و ناراحتی‌ها رو از دلتون بیرون بکنید، چرا که شما شایسته آرامش تو قلب و روحتون هستید که جان دلتون بهش نیاز داره. خب دوستان عزیزم، خیلی از دوستان در واقع تقاضا داشتن که من کتس رو تحلیل بکنم ببینیم چه شرایطی داره. همونجوری که میدونید بالاخره کتس لیست شده و بریم اگر صرافیاشو با هم دیگه ببینیم. بای بیت هست، گیت آی او هست، کوکوین هست، مکسی هست، بیت گیت هست، کوینکس هست، بیترو هست و الی آخر. صرافی زیادی لیست کردنش و الان بیشترین حجم رو تو بای بیت داره. خب متاسفانه فعلا کسی نتونسته این توی ایردراپش در واقع بتونه برداشت بزنه. فقط اونایی که تو صرافی‌های اراز هویت داشتن میتونستن برداشت بزنن و بهشون واریز شده. من حتی خودم با اینکه هم بایننس هم مکسی هم بینگیکس رو داشتم، البته بایننس اینا که نبود ولی توی مکسی حداقل میتونستم دریافت بکنم، اما اصلا حواسم نبود و مشغول کارهای خودم ترید و کارهای دیگه بودم. اصلا حواسم به این قضیه نبود که تعداد سکه‌ای که داده رو من برداشت بزنم. در حال حاضر فعلا بسته است. علتش هم که کاملا مشخصه، برای اینکه میخوان جلوی اون فشار فروشی که روی داگز اتفاق افتاد و ارزهای دیگه جلوی اون فشار فروش رو بگیرن. خب فکر خوبیه، عجله نکنید، چون اگر بخواد واقعا آزاد بکنه نابود میشه. این قیمتی که الان شما دارید میبینید نابود میشه. حالا در مورد قیمت هم با هم دیگه صحبت میکنیم و نهایتا به چارتش میپردازیم. همونجور که دارید میبینید توی یک روز که هیچی، رو 7 روز هم اگه بریم، هرچند که 7 روز اصلا نداره، ببینید تقریبا توی 7 روز گذشته 50% کاهش قیمت داشته دیگه. شما این پایین اگه ببینید all the time lowش نسبت به all the time lowش 73% افزایش قیمت داشته، یعنی اومده ریکاوری شده، ولی نسبت به all the time هایش تقریبا 56% که اینجا هم داره 57% نشون میده. نسبت به تقریبا تو این 6-7 روز گذشته 56% افت قیمت داشته، اما نسبت به all the time low، یعنی کمترین قیمتی که ثبت کرده 73% افزایش قیمت داشته. نکته که وجود داره تعداد سکه‌ای که در واقع تعداد سکه‌های گردشش رو اینا 600 میلیارد اعلام کرده بودن که اینجا هم هنوز همون 600 میلیارد زده، اما تیکه آبی رو هنوز دریافت نکرده. از دیدگاه من توکنی که داخل مارکت کپ تیک آبی نگیره تعداد سکه‌اش و تا زمانی که رتبهش نیاد درست بشه، ببینید رتبهش فعلا 2700 از نظر من شت کوینه، یعنی فعلا شت کوینه، ولی فکر میکنم دارم مذاکره میکنم که تعداد سکه‌های در گردشی که تو بازار در حال گردش هست رو دقیقاً تیک آبیشو بگیرن و مشخص بشه که دقیقاً چند تا در واقع سکه در گردش هستش. قیمتی که ما براش در نظر گرفته بودیم، همیشه بهتون گفتم دیگه، من نه خیلی خوشبینانه و نه خیلی بدبینانه در واقع وقتی توکنی که داره لیست میشه براش در نظر میگیرم. خوشبینانش 1 میلیارد دلار در واقع مارکت کپ هستش که الان مارکت کپ رو 60 میلیون در واقع دلاره و بدبینانش همین 100 میلیون دلار و 50 میلیون دلار و ایناست و یه چیز متوسط 500 میلیون دلاره و بر اساس 500 میلیون دلار ما قیمتی حدود 3078 در نظر گرفته بودیم. گفتم بین 3045 الی 3078 قیمتیه که میتونه داشته باشه، خوشبینانه شه و اگر بخواد با همین قیمت‌های، یعنی با همین مارکت کپ 100 میلیون و اینا در واقع بیاد لیست بشه، همین قیمت 301 الی 4078 که دقیقاً همین اتفاق هم افتاد. خب حجم معاملاتش توی 24 ساعت گذشته 23% افزایش پیدا کرده.
حالا با توجه به اینکه جلوی قیمت رو دارن میگیرن ولی ما هنوز اون افت قیمت رو ندیدیم، چون خیلی افت قیمت نداشته. 50% نسبت به all the time high هستش. به نظر من اگر بخوان آزاد بکنن برداشت رو قیمت خیلی بیشتر ریزش خواهد کرد. اما بریم برای خب خود کامیونیتی بیشتر اینجا اگه دارید میبینید نظر به بالیش بودن هست، یعنی سعودی بودن کت هست. اما این خود سایت کت هست، اگه دوست داشتید میتونید برید سایتش رو ببینید، یه نگاهی بندازید. در واقع آرت قشنگی داره اینجا. شما از این قسمت میتونید سایتش رو ببینید دیگه. هر توی مارکت کپ، خب آموزش کوین مارکت کپ رو من قبلا کامل بهتون آموزش دادم، لینکش این بالا قرار میدم، تو قسمت توضیحات هم قرار میدم. پلتفرم در واقع پلتفرمی است که تمام اطلاعات ارز رو میتونید اونجا ببینید. از این قسمت وبسایت ببینید توی وبسایت کت ویژوال قشنگی داره، میتونید برید مطالعه بکنید. فعلا چیز خاصی من توش ندیدم. اما بریم برای چارتش. خب با توجه به که هنوز توی تایم فریم 4 ساعته خیلی کندلای خیلی زیادی ما نداریم، تو 4 ساعته خیلی نمیشه روی این تحلیل ها به دقت حساب کرد و ریسک بسیار بالایی داره این تحلیل ها تا اینکه این چارت این پختگی خاص خودش رو داشته باشه. خب همونجوری که چارت 15 دقیقه شو مجبوریم مورد بررسی قرار بدیم که تعداد کندل‌های بیشتری داشته باشه، یه مقدار گذشته داشته باشه که بتونیم در موردش صحبت بکنیم. محدوده و من اگه فکر کنید این کندل اولیه رو اصلا در نظر نگیرید، یه محدوده اوریجین شما اینجا در نظر بگیرید، یعنی نقطه شروع حرکتش رو من از اینجا در نظر بگیرم و محدوده حمایتی خیلی خوبی هم هستش و همونجوری که دارید میبینید قیمت از این نقطه شروع یک رشد تقریبا 200% رو اینجا تجربه کرده، بعد مجددا برگشته به همون نقطه شروع و از اینجا حمایت شده و حرکتی که من اینجا دارم میبینم، این حرکت ها رو ما تو RTM میگیم انتقال سفارش یا در واقع اوردر فلو هستش و حتی من توی اون ستاپ هایی که معرفی کردم داخل RTM 28 ستاپ معجزه آسای RTM رو من اینجا معرفی کردم. حتما اون ویدیو رو ببینید، دوستانی که تریدر هستن میتونه خیلی بهشون کمک بکنه. برای اولین بار در دنیا این اتفاق افتاده که من 28 ستاپ منظم و بسیار واقعا کاربردی رو دسته‌بندی کردم داخل یه ویدیویی. حتما برید اونا رو ببینید، خیلی هاشون تا حالا جایی گفته نشده، میتونید ازش استفاده بکنید. لینکش این بالا میذارم، داخل توضیحات هم قرار میدم، حتما استفاده بکنید. یکی از اون ستاپ ها من همیشه توی پیوت ها یه نقطه چرخش قیمت موقعی که انتقال سفارش میبینم رو دهانه ها من خیلی اعتقاد رشد خوبی رو داشتم. اگه شما اینجا رو اگه توجه بکنید انتقال سفارش رو داریم و این دهانه ببینید چه گین خیلی خوبی داده، یعنی قیمت رفته خارج شده از روش و نشسته و یک رشد 50% رو ما اینجا تجربه کردیم. این حرکت خوبی میتونه باشه. این حرکت همیشه حرکت خوبیه برای کفسازی و چرخش قیمت. فعلا قیمت خیلی خوب خودش رو نگه داشته، یعنی دقیقاً تو قیمت‌های نسبت به اوج قیمت و all the time های و all the time lowش دقیقا این وسط ها قرار گرفته، یعنی در سقف و کف قیمتی دقیقا این وسط هاست. اگر بتونه این محدوده رو بشکونه، من 30162 من دیگه قیمت، خیلی ها میگن چرا به قیمت ریالی نمیگی؟ خب چارت داره دلاری ما نشون میده. دوستانی که با دنیای کریپتوکارنسی آشنا شدن دیگه اینا رو عادت کنم، باید با قیمت دلاری چارت ها رو ببینید. ریالی فقط تو نویتکس هست، حتی تو نویتکس هم دلاریش هم میتونید ببینید، اما قیمت ریالش رو میخواید ببینید همین عدد 3016 شما ضرب در قیمت ریال بکنید، قیمت دلار بکنید، قیمت ریالیش هم در میاد. حالا ما این قسمت رو اگه ما بشکنیم دیگه خیالمون راحته. به نظر من یک رشد خیلی خوبی رو خواهیم داشت. من اولین تارگتی که میتونم ببینم همون تارگت 1 میلیارد دلاره، یعنی اول 500 میلیون بعد 1 میلیارد. کلا دو تا تارگت براش دارم. اگه میگم 500 میلیون منظورم مارکت کپش هستش. 500 میلیون دلار تو این محدوده 304 تا 307 میتونه اولین تارگتش باشه و اگه بتونه اینجاها رو خوب
در واقع پشت سر بذاره و نفوذ بکنه، به نظر من تارگت خوبش میتونه 2012 تارگت 1 میلیارد دلار باشه، چون یک تارگت روانی هم هست. همیشه مارکت کپ 1 میلیارد دلار میتونه رشد خیلی خوبی داشته باشه. حالا اگه بتونه توی صرافی بایننس لیست بشه میتونه رشدهای خیلی خوبی رو داشته باشه. اما اگه بخوایم مقدار بدبینانه فکر بکنیم بهش و بخوایم قیمت به طرف پایین بشه، الان این باکس سبز خیلی مهمه، من کفش اعلام میکنم. این خط سفید رنگ 4084 دوستان، این اگه بشکنه ما نفوذ خیلی سختی رو خواهیم داشت و به نظر من اصلاح بعدی میتونه این محدوده باشه. این محدوده هم خیلی مهمه. یعنی کلا این دوتا خط سفید خیلی مهمه. خط سفید پایین من اگه براتون بگم 4071 هستش. به نظر من اگه این خط سفید بشکنه تا اینجا و اگه این بشکنه دیگه من فکر میکنم این کفم زده بشه، چون دیگه این محدودی نیست که پایینش سفارش وجود داشته باشه و بسیار خطرناک خواهد بود. و نقطه عطف این چارت این باکس سبز رنگی است که اینجا وجود داره. این اگه بشکنه من واقعا نمیتونم بگم، حداقل من فکر میکنم تا 4043 اینا، یعنی این محدوده ریزش رو خواهیم داشت. یعنی من فکر میکنم اگر در واقع برداشت‌ها رو باز بکنن احتمالاً کف این باکس سبز رنگ پایین میشه 5061. عذر میخوام 4061 یادداشت بفرمایید 4061. اگه بشکند ما قیمت تقریبا نصف خواهد شد، به این محدوده خواهد اومد. فعلا خیلی شرایط خوبی داره، یعنی چارت خوبیه. اونایی که میخوام بخرم فعلا دست نگه دارن، چون که برداشت آزاد نشده. من اگه خودم بخوام بخرم این محدوده خواهم خرید، یعنی این محدوده 404 محدوده ارزش خرید خواهد داشت. الان فعلا ارزش خرید نداره، چرا که اصلا هیچ کدوم از سکه آزاد نشدن، برداشت نشده که ببینیم فشار فروش به چه صورت خواهد بود. شاید اگر بخواد خوب عمل بکنه خودشو بیاد اینجاها، یعنی این ریزشو بیاد تا اینجاها، دوباره یک بار دیگه از اینجا حمایت بشه و بره بالا. یعنی اگه بخواین خرید بکنین، اول اینکه ببینید قیمت به چه صورت داره به این محدوده نزدیک میشه. اگه خیلی شارپی بیاد این میشکنه، ولی اگر بخواد یه حالت توی RTM بهش میگیم فشردگی، حالت فشردگی داشته باشه و یه چیزی مثل اینجاها مثلا حالت فشردگی داشته باشه، بیاد به این محدوده نزدیک بشه، یعنی کندلای خیلی بزرگ در واقع شارپی رو نبینیم، احتمال داره دوباره از این محدوده ما حمایت رو داشته باشیم. این محدوده و این محدوده خوبیه برای دوستانی که میخوان در واقع سرمایه گذاری بکنن. اما خب ارزهایی که ارزش اگه بخواید توش سرمایه گذاری بکنید به نظر من بیشتر از 40-50 دلار ارزش نداره. خب ارزهایی رو من معرفی کردم، 14 تا مم کوین انفجاری من بهتون معرفی کردم، ویدیوشو حتما داخل دیسکریپشن و توضیحات براتون قرار میدم که ارزش سرمایه گذاری بالایی داره تو بولرانی که قراره اتفاق بیفته. بنابراین اون ویدیو رو حتما این بالا و داخل توضیحات این پایین قرار میدم، حتما اون ویدیو رو ببینید. میتونه فرصت سرمایه گذاری خیلی خوبی باشه. به زودی آلت کوین های بالای جدولی هم بهتون معرفی خواهم کرد برای سرمایه گذاری که بتونید توی رشد قیمتی آینده یا همون بولرانی که قرار اتفاق بیفته در آینده جا نمونید از قیمت. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. من سعی میکنم تو ویدیوهای بعدی هم همستر هم و داگز رو تحلیل بکنم. صبور باشید، ویدیوهاش رو میذارم براتون. نهایتاً اگر کاربر جدید دنیای ارز دیجیتال هستید، برای اینکه بتونید اطلاعاتتون رو تو این حوزه ببرید بالا، چون نیاز واقعا این کار بکنید، نیاز به خرید دور و اینا نخواهید داشت. پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال هم این بالا قرار میدم. هر چه که شما لازم دارید تو فضای کریپتوکارنسی و ارز دیجیتال بلد باشین اونجا براتون گذاشتم و میتونه براتون مفید باشه. روز خوش، روزگارتون طلایی.